من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب. اینجا نهی هست از غلو، از افراط. اهل کتاب را که بدبخت کرده بود افراطگری. ببین این امت را اگر هم افرادی از این امت را بدبخت کرده افراطگری. افراط از کجا میاد عزیزان؟ افراط از محبت فرط میآید، از محبتی که انسان برای محبت حد و مرز نشناسد. مسیحیان با عیسی محبت داشتند ولی محبتشان مفرط شد. عیسی را از حدش که یک انسان بود، یک پیغمبر محبوب خدا بود، از این حد بردند، به فرزند خدا رسوندند، به الوهیت و معبودیت رسوندند. جهال و اهل خرافاتی که در این امت هم هستند رسول الله صلی الله علیه و سلم را محبت با رسول الله فرضه، ایمان هست. بدون محبت رسول الله انسان مؤمن نیست. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. شما تا اون زمان نمیتونید مؤمن باشید تا زمانی که من محمد محبوب تر شما نباشم از پدر شما، از پسر شما، از همه مردم. واقعا تا زمانی که انسان رسول الله را دوست داشته نباشد، تا اون زمان انسان مؤمن نیست. تا زمانی که محبت نباشد. اما محبت چه محبتی؟ محبت به عنوان یک پیغمبر، به عنوان رسول خدا، به عنوان پیغمبر خدا، فرستاده خدا. نه اینکه محبت مثل محبت مسیحیان مفرط باشد که ببریم در حد خدا قرار بدیم، بگیم از احد شد احمد، یک میم اضافه شد، العیاذ بالله. خدا هست، به جای خودش هست و مصطفی به جای خودش هست. هر چیزی را باید انسان در هر چی اعتدال داشته باشد. ائمه را، صحابه را، اهل بیت را دوست باید داشته باشیم. اما دوست داشتن به عنوان یاران رسول الله، به عنوان همراهان رسول الله، نه اینکه به اینها درجه الوهیت بدیم، اینها را بگیم که اینها در حدی هستند که باید استمداد از اینها کرد، کمک را از اینها خواست، نه از غیر خدا، نه از خدا، بلکه فقط از اینها، یا هم از خدا هم از اینها. نه، محبت، در محبت نباید افراط باشد. عرض کردم هم در حدیث داریم رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود شما از روشهای پیشینیان یعنی یهود و نصارا وجب به وجب شما تقلید میکنید، وجب به وجب شما بر روشهای اونها قرار میگیرید. همون افراطی که اونها کردن، همون غلوفی که اونها داشتن، همون افراطی که اونها داشتن، آحاد این امت هم خواهند داشت. لذا الله می فرماید ای اهل کتاب در دینتان، در
اینجا تفسیر مهایمی نوشته فی تعظیم عیسی و امه، در تعظیم حضرت عیسی و مادرش غلو نکنید، افراط نکنید، دوست داشته باشید، تعظیم بکنید ولی به حدشان. مرض همینه که انسان برای محبت حد و مرز نشناسد. الله می فرماید قل یا اهل الكتاب لا تغلوا فی دینکم، بگو ای اهل کتاب غلو نکنید، هم شامل عیسی هم شامل مسیح میشه، هم شامل یهود. عیسی را فرزند خدا میگفتند، عزیر را فرزند خدا میگفتند، غیر الحق بغیر از حق، یعنی عادلا عن غیر الحق، از غیر حق عدول کنید، یا آخذا من غیر الحق. ولا تتبعوا اهواء قوم، الله می فرماید شما پیروی نکنید از خواهشات قومی که قد ضلوا من قبل از این اونها گمراه شدند. اون قومی که خودشان گمراه شدند یعنی اسلاف و ائمه شما، گذشتگان شما از اونها پیروی نکنید. تفسیر نصفی نوشته قوما قد ضلوا من قبل ای اسلافکم و ائمتکم الذین كانوا علی الضلال، اسلاف و ائمه شما که بر گمراهی بودن قبل مبعث النبی صلی الله علیه وسلم، قبل از بعثت رسول الله. شما بر اون گمراهی نباشید. لا تغلوا فی دینکم غیر الحق ولا تتبعوا، پیروی نکنید از خواهشات قومی که قد ضلوا من قبل از این خودشان هم گمراه شدند، و اضلوا کثیرا، و بسیاری دیگر را گمراه کردند. دو مریضی داشتن، یکی ضلال یکی اضلال، یکی خود گمراه بودن، یکی دیگران را هم چی کردند؟ گمراه کردند. بعضی ها هم ضلال دارند هم اضلال دارند، هم خودشون گمراه هستند، راه شرک را انتخاب کردند، و هم دیگران را گمراه می کنند از طریق رسانه ها، از طریق عرض کنم که طرق مختلف مردم را گمراه می کنند. شب و روز تبلیغ کفر می کنند، شب و روز تبلیغ شرک می کنند. ضلوا و اضلوا کثیرا، خود هم گمراه دیگران را هم گمراه. و ضلوا عن سواء السبیل، و گمراه شدند از راه راست، از راه معتدل. لذا الله می فرماید ای اهل کتاب شما غلو نکنید. اکنون تخویف دنیوی بیان می فرماید. ای اهل کتاب غلو نکنید مثل کسانی که بر زبان حضرت داوود و عیسی لعنت شدن. ببینید شما ملعون نباشید، فردا عذابی بر شما نیاید. لعن الذين كفروا من بني اسرائیل، ملعون شدند، مورد لعنت قرار گرفتند کسانی که کفر کردند از بنی اسرائیل علی لسان داوود و عیسی ابن مریم. اینها لعنت شدند به زبان داوود علیه السلام و به زبان عیسی ابن مریم. ببینید به زبان داوود اینا کیا بودن؟ اصحاب السبت بودن، کسانی که روز شنبه شکار کردند. این در زمان حضرت داوود بود، روز ممنوعی بود. حضرت داوود اونها را لعنت کرد، گفت اللهم لعنهم واجعلهم آیه، خداوندا اینها را لعنت کن و اینها را عبرتی برای بقیه بساز. واجعلهم آیه، خداوند اونها را لعنت کرد. چی شدند؟ میمون شدند. اصحاب سبت تبدیل شدند و مسخ شدند به میمون. و همچنین لعنت شدند بنی اسرائیل به زبان عیسی ابن مریم، به زبان عیسی ابن مریم. حضرت عیسی گفت که مائده و سفره در همین سوره میخوانیم ان شاء الله امروز. مائده و سفره نازل میشه. ببینید که هر کسی کفر کرد خداوند به عذاب سختی گرفتار میکند. خب سفره نازل شد. سفره که نازل شد معجزه عیسی بود، اما مسیحیان بعد از اون هم انکار کردند، بعد از اون هم کفر کردند. حضرت عیسی دعا کرد اللهم لعنهم کما لعنت اصحاب السبت.
پروردگار اینها را لعنت کن همان گونه که اصحاب سبت را لعنت کردی، اهل شنبه را لعنت کردی. الله عزوجل به دعای این پیغمبر خودش مسیحیان را لعنت کرد، تبدیل به خنزیر شدند. تبدیل به چی شدند؟ خنزیر شدند. و جعل منهم القردة والخنازیر. خداوند فرمود که از بنی اسرائیل خدا میمون و خنزیر درست کرد. لذا اینجا اشاره به همون جریان است. الله می فرماید ای یهود، ای مسیحیان، ای اهل کتاب، افراط نکنید. ببینی اینها هم کیشان شما بودن، پدران شما بودن، افراط کردند، پیغمبران خدا اونها را دعای بد کردند. اونها چی شدند؟ لعن الذين كفروا من بني اسرائیل. لعنت شدند کسانی که کفر کردند از بنی اسرائیل، علی لسان داوود، بر زبان داوود علیه السلام، و عیسی ابن مریم، بر زبان عیسی ابن مریم، به زبان اونها لعنت شدند. خداوند هم دعای اونها را پذیرفت. ذالک بما عصوا. چرا لعنت شدند؟ چند تا مرض را خدا بیان می‌فرماید. مرض اول کفر، ذالک بما عصوا، این به سبب اون بود که اونها نافرمانی کردند، ایمان نیاوردند. مرض دوم شدت کفر، و کانوا یعتدون، آنها متجاوز بودند، تجاوز می‌کردند. و مرض سوم کفر مدید. اول کفر هست، دوم کفر شدید هست، سوم کفر مدید هست، یعنی کفر طولانی کردن. کانوا لا یتناهون عن منکر فعلوا، آنها بودن نهی نمی کردند از منکری که انجام می دادند. هر منکری که انجام می گرفت پروا نداشتند. ببینید عزیزان، این زنگ خطر است که اگر در جامعه منکری انجام بگیرد، کاری که خدا را ناراضی می کند انجام می گیرد و هیچ کسی نهی نکند. وظیفه هست، وظیفه همه هست. اگر می خواند عذاب خدا نیاید، باید نهی از منکر کنند. کانوا لا یتناهون عن منکر فعلوا. بنی اسرائیل بودند من نمی کردند از منکری که انجام می دادند. لبئس ما کانوا یفعلون، بسیار بد بود آنچه که آنها انجام می دادند. ما کانوا یفعلون، شما ببینید کفر شدید و مدید، این کفر شدید و طولانیش هم بسیار بد بود. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. الله می فرماید می بینی بسیاری از آنان را یتولون الذين كفروا، دوستی می کنند با کفار. ببینید اینجا زجر بر منافقان است. اونجا زمانی که سلسله زجرها شروع شد، عرض کردم که زجر بر منافقین و اهل کتاب. منافقین و اهل کتاب زیاد تفاوت نداشتند، اکثر منافقین یهودی بودند، فقط اینها لباس عوض می کردند. لباس ظاهریشون لباس دینی بود، اسلامی بود، و لباس باطنیشون لباس یهودی بود. اون دست ظاهر و باطنشون یهودی بود، اینا ظاهرشون مسلمان، باطنشان یهودی. خداوند می فرماید ترى كثيرا منهم، می بینی ای پیغمبر بسیاری از آنها را که یتولون الذين كفروا، دوستی می کنند با کسانی که با کفار دوستی دارند، چون که قلباً با اونها هستند. اکنون خداوند این دوستی را میگه لبئس ما قدمت لهم انفسهم، بسیار بد است آنچه که نفسشان برای اونها تقدیم کرد، یعنی نفس برای اونها آراسته کرد، نفس برای اونها زیبا جلوه داد. چرا زیبا جلوه داد؟ همین دوستی با کفار را. این بسیار بد است. لبئس ما قدمت انفسهم ان سخط الله علیهم، این مخصوص بالذم است. اون ما قدمت لهم انفسهم فاعل است، ما قدمت لهم انفسهم بسیار بد است. ان سخط الله علیهم، این که خدا، چون که این کاری که اونها کردن سبب خشم خدا میشه. ان سخط الله علیهم مخصوص بالذم، و همچنین ثمره تولی، ثمره دوستی با کفار اینه که خداوند
بر آنها سخط می کند، غضب و خشم می کند. و ثمره سخط چی خواهد بود؟ ثمره خشم خدا چی خواهد بود؟ و فی العذاب هم خالدون، آنها در عذاب همیشه میمانند وقتی که خدا بر آنها خشم بکنه. اما اکنون ترغیب، خدا میفرماید اینها اگر ایمان می آوردند و دشمنان خدا را دوست خودشون نمی گرفتند برایشان بهتر بود، لکان خیر لهم، جزا مقدر است. الله می فرماید ولو كانوا یؤمنون بالله والنبی، اگر اینها ایمان می آوردند به خدا و النبی به رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما انزل الیه، اگر ایمان می آوردند به قرآنی که نازل شده به سوی رسول الله، متخذوهم اولیاء، اگر اینها ایمان می آوردند هرگز کفار را برای خودشان دوست نمی گرفتند، هرگز با کفار دوستی نمی کردند. ولکن کثیرا منهم فاسقون، رب العالمین می فرماید اما بسیاری از آنان فاسق بودند، یعنی از دین خارج شده بودند. الخارجون عن الدین. اکنون الله تعالی در این آیه عداوت و دشمنی دشمنان را بیان می فرماید، درجه بندی می کند. ببینیم ما مسلمانان چند گروه هستند که دشمن ما هستند. یک گروه یهودیان هستند، یک گروه مسیحیان هستند و یک گروه مشرکان هستند. بیشتر در قرآن مجید روی سخن با اینها هست، بحث و جدل هم با اینها هست. اما خداوند اینجا این تنها آیه هست که در این آیه درجه بندی می کند دشمنیشان را. دشمن شماره 1 2 3، از همه بیشتر کی با شما بغض دارد، بعد از اون کی، بعد از اون کی. خداوند می فرماید شدیدترین دشمن شما یهود است. پس یهود درجه 1، شدیدترین دشمن. درجه 2 خداوند می فرماید مشرکین هستند، مشرکین مکه. خب مشخصه وقتی درجه 1 و 2 باشد، درجه 3 هم مسیحیان هستند. و حتی بعضی از مسیحیان خیلی دوستن با شما. این مسیحیانی که در این آیه خداوند میفرماید دوست هستند، اینها اون مسیحیانی هستند که خداوند توفیق ایمانشون داد، توفیق ایمانشان داد و بعد از ایمان هم توفیق نصرتشان داد. مسلمانان را نصرت کردند، یاری رسوندند، مسلمانان هجرت کردند به سوی اونها. اینا کی بودند؟ نجاشی رضی الله تعالی عنه و ارضاه و علما و احبار و رهبانی که در کنار نجاشی بودند و به حقانیت این کتاب پی بردند و به پیغمبر پی بردند، اونها ایمان آوردند و صحابه را جای دادند. در حبشه که اتیوپی امروز هست، صحابه را جای دادند، صحابه هجرت کردند، اونجا ماندگار شدند. و نجاشی وقتی که تازه صحابه رسول الله و فرستادگان رسول الله اونجا رفتند و گفت که این کلامی که شما ادعا می کنید که خداوند بر پیغمبر شما نازل کرده، این کلام چیه؟ شما بخونید برای من. بعد از اینکه حضرت جعفر کلام خدا را خواند و بیشتر آیاتی را که در رابطه با حضرت مسیح بود، حضرت عیسی بود، و اذ قال الله یا عیسی الى آخره، یا اذ قالت الملائکة یا مریم ان الله یبشرک بکلمة من اسمه المسیح عیسی ابن مریم. این آیات را وقتی که نجاشی ببخشید حضرت جعفر میخواند، اشکهای نجاشی جاری بود، نجاشی گریه میکرد. قرآن گفته، از گریهش تعریف میکند، اشک میریخت که تشخیص داد این پیغمبر خداست و این کلام کلام حق است. لذا الله میفرماید لتجدن اشد الناس،
البته تو میبینی سختترین مردم، سختترین کافر، عداوتا از نظر دشمنی، للذین آمنوا برای مؤمنان، آنهایی که از همه بیشتر دشمنی دارن با مؤمنان کی هستند؟ للذین آمنوا الیهود. میبینی یهود را، میبینی کی را؟ یهود را که سختترین دشمن هستند. و بعد از یهود والذین اشرکوا، آنهایی که شرک کردند. پس این دو گروه هرگز با اینها وحدت امکان ندارد، چون خدا اینها را بدترین دشمن معرفی کرده. و ولتجدن اقربهم مودتا، البته میابی نزدیکترین را به مسلمانان از نظر مودت، از نظر دوستی. للذین آمنوا برای مسلمانان، الذین قالوا انا نصارا، آنهایی هستند که گفتند ما نصارا هستیم، ما مسیحی هستیم. البته مراد نصارا همه مسیحیان نیستند، همه مسیحیان دوست ما نیستند. ای من آمن منهم مثل النجاشی و غیره، تفسیر خازن گفته من آمن منهم مثل النجاشی و غیره، که کسانی که ایمان آوردن مثل نجاشی اینا دوستند، همه نصارا نیستند دوست. من الان میخوام عبارتی برای شما بخوانم از تفسیر معالم التنزیل که در این عبارت این مطلب هست که مراد از آیه تمام مسیحیان نیستند، بلکه مراد از آیه اون بخش بزرگی از مسیحیان حبشه که ایمان آوردند. چنانچه می فرماید علامه خطابی لم یرد به جمیع النصارى، همه نصارا را اراده نکرده، لانهم فی عداوت المسلمین کالیهود، چونکه اونها در عداوت مسلمانان مثل یهود هستند. فی قتلهم المسلمین و اسرهم، مسلمانان را کشتند، مسلمانان را اسیر کردند. و تخریب بلادهم، بلاد مسلمانان را خراب کردند. و هدم مساجدهم، مساجد مسلمانان را منهدم کردند. و احراق مصاحفهم، و مصحف اونها را، قرآنها را سوزاندند. لذا لا ولا کرامت لهم، هیچ نوع کرامتی در آیه برای مسیحیان ثابت نیست. پس آیه درباره کیه؟ الذين قالوا إنا نصارى بل الآية في من أسلم منهم مثل النجاشی و اصحابه. این آیه درباره اون مسیحیانی هست که مسلمان شدند مثل نجاشی و اصحابش. امروز هم میبینیم که مسیحیان مثل یهود در دشمنی با مسلمانان کم ندارند، مسلمانان را بمباران میکنند، مسلمانان را تار و مار میکنند، بلاد اسلامی را تصاحب و تصرف کردند. جنگ های صلیبی گذشته را شما بررسی بفرمایید، اینها همه حاکی از چی هست؟ از عداوت و دشمنی. بنابراین آنچه که عموم میفهمند که مراد از اینه که مسیحیت به اسلام نزدیکتره، مسیحیان به ما نزدیکترند، این نیست، بلکه مراد مسیحیانی که مسلمان شدند هست. چرا؟ دلیلش را ببین. قالوا انا نصارى، صفاتشون را نگاه بکن، این صفات معلوم میکنه که کدوم مسیحیان هستند. الله می فرماید ذالک بان منهم، علت قرب بنویسید، علت قرب اقربهم. ذالک بان منهم قسیسین، این به سبب این است که منهم از آنها هست قسیسین. قسیسین را بعضی گفته علم دوست، کسانی هستند که علم را دوست می‌دارند. اما تفسیر مظهری نوشته فی القاموس هو رئیس النصارى فی العلم. قسیس به چی میگن؟ در قاموس لغت آمده که رئیس نصارا از نظر علم به او میگن قسیسین. ذالک بان منهم قسیسین و رهبانا، و از آنها رهبان هست، یعنی تارکان دنیا هست،
وانهم لا يستكبرون، و آنها تکبر نمی کنند. انهم لا يستكبرون، تکبر نمی کنند. و اذا سمعوا، بازم ببینید صفاتشون، این صفات در عموم نصارا هستند؟ نیستند. و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول، هرگاه میشنوند اون قرآنی را که نازل شده به سوی رسول صلی الله علیه و سلم، ترى اعینهم، میبینی چشمان اونها را که تفیض من الدمع، جاری هست از اشک، از چشمانشان اشک جاری هست. چرا؟ مما عرفوا من الحق، بسبب آنچه که آنها حق را تشخیص میدن، حق را میدانند. و بعد از این تأثیر عملی هست، تأثیر قلبی هست. ترى اعینهم پایینش بینید تأثیر قلبی، وقتی که حق را میبینند و تشخیص میدهند قلبشان گریه میکند، چشمشان اشک میریزد. و بعد با زبان چی میگن؟ تأثیر قولی. یقولون ربنا آمنا، میگویم بار الها پروردگارا ما ایمان آوردیم، فاکتبنا مع الشاهدین، ما را بنویس از شاهدین، ما را هم از شاهدین بنویس. شاهدین کیه؟ ای مع امت محمد صلی الله علیه و سلم، ما را با امت محمد بنویس. الذين هم شهداء على سائر الامم يوم القيامه، امت محمدی که در روز قیامت شهدا هستند، گواهی میدن بر همه امت های دیگر. الذين هم شهداء على سائر الامم يوم القيامه، تفسیر مدارک. بار الها ما را از این امت بنویس، یا اینکه فاکتبنا مع الشاهدین، از کسانی بنویس که گواهی میدهم به رسالت محمد، ما هم گواهی میدهیم، به گواهی میدهم به حقانیت قرآن، ما هم گواهی میدهیم. و بعد موانع را رفع میکنند. چرا ما ایمان نیاوریم؟ و ما لنا لا نؤمن بالله، چی شده ما را که ایمان نیاوریم به خدا؟ و ما جاءنا من الحق، و آنچه که پیش ما حق آمده یعنی قرآن، چرا به این ایمان نداشته باشیم؟ در حالی که و نطمع ان یدخلنا، ما طمع داریم، انتظار داریم که ان یدخلنا ربنا، ما را پروردگار ما داخل بگرداند، مع القوم الصالحین، همراه با قوم صالح، با قوم صالح. الله می فرماید قبولیت دعای اینها را، فاثابهم الله بما قالوا، الله به آنها پاداش داد، عوض داد، بما قالوا، بسبب آنچه که گفتند. ببین فقط گفتن نبود، پایینش ببینید مع اعتقاد، به اونها پاداش داد همراه با اعتقادی که گفتن و عقیده هم داشتن. چه پاداشی داد؟ جنات تجری من تحتها الانهار، جنات را پاداش داد، جناتی که جاری است از زیر درختانش نهرها، خالدین فیها، همیشه در آن جنات. و ذلک جزاء المحسنین، خداوند میفرماید جزاء نیکوکاران و جزاء مخلصین این جنات هست. اما تخویف اخروی، والذین کفروا و کذبوا بآیاتنا، کسانی که کفر کنند و تکذیب کنند آیات ما را، اولئک اصحاب الجحیم، اینها صاحبان جهنمند، اصحاب جهیم هستند. خب تا اینجا زجر بود بر یهود و نصارا و عقاید و خرافات اونها، و در پایان خداوند عزوجل عداوت و دشمنیشون را بیان فرمود. اکنون بخش دوم سوره شروع میشه. ابتدای سوره خدمت شما عرض کردم که این سوره دو قسمت است، در هر دو قسمت رد شرک هست، اما در قسمت اول رد شرک فعلی هست، در قسمت رد شرک اعتقادی هست، شرک فی التصرف، و در قسمت دوم رد شرک فعلی. شرک فعلی را هم چند بار تعریف کردم، اونه که انسان
حرام خدا را حلال بداند و حلال خدا را حرام بداند. این شرک فعلی هست. خداوند میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم، حرام ندانید مالهای پاکیزه ای را که خداوند حلال کرده برای شما. ما احل الله لكم ولا تعتدوا، تجاوز نکنید، یعنی از حدود شرعی نگذارید. ببینید لا تحرموا پایینش بنویسید نه اعتقادا نه قولا نه عملا. تفسیر کبیر گفته شما حرام ندانید، یعنی اعتقادا هم حرام ندانید، قولا با زبان هم نگو بر من حرام، من بر خود حرام کردم، و عملا هم بر خود حرام نکن که اصلا نخوری از مال پاکیزه. متوجه شدید؟ ولا تعتدوا، از حدود شرعی تجاوز هم نکنید. ان الله لا يحب المعتدین، خداوند متجاوزین را دوست ندارد. پس آنچه که خدا حلال کرده بخورید. لذا الله می فرماید وکلوا مما رزقکم الله، بخورید. خوردن به معنای ببین همه چیزایی که در دنیا هستن خوردنی نیستن، بعضی ها را ما دیگه استفاده میکنیم، بعضی ها مثلا پوشیدنی اند، می پوشیم. لذا چون مثلا بعضی از شترها بودن که اونها پشمشون را بر خود حرام میکردن، خب اون پشم را کسی میتونه پوستینی درست کنه، لباسی درست کنه بپوشه. پس کلو اینجا به معنی تمتعو هست، بهره گرفتن، استفاده کردن. و کلو مما رزقکم الله. قرطبی گفته الاکل فی هذه الآیه عبارت عن التمتع، خوردن در این آیه عبارت از چی هست؟ از بهره‌گیری هست، بهره گرفتن، استفاده کردن. الله می فرماید استفاده بکنید مما رزقکم الله حلالا طیبا، از آنچه که خدا به شما رزق داده حلال و پاکیزه. واتقوا الله، نسخه عمل، واتقوا الله الذي، تقوا را پیشه بکنید، از الله بترسید، الذي همان اللهی که انتم به مؤمنون، مقتضی تقوا، ایمان می طلبد که ما تقوا داشته باشیم. هر که ایمان دارد تقوا داشته باشد. اکنون الله عزوجل دستور دومی میدهد در رابطه با قسم. قبلا هم در رابطه با قسم ما خواندیم. ببینید قسم چه مناسبتی با شرک فعلی دارد. خیلی چیزها هستن که انسان با قسم بر خود حرام میکند. قسم میخورد که من فلان چیز را از این به بعد نمیخورم، گوشت گوسفند دیگه نمیخورم، گوشت مرغ مثلا از این به بعد. خب این قسم هم یکی از صورتهای چی هست؟ حرام کردن بر خود هست. خداوند میفرماید لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، خداوند شما را مؤاخذه نمی کند اگر لغو باشد در قسمهای شما. لغو را تعریف کردیم، دو تا تعریف داره لغو. یکی لغو این است یه چیزی را انسان قسم میخورد قصدی نداره، همینطور والله بالله به زبانش میاد، هیچ اراده ای ندارد، خب این لغو است. یکی اینه که معنای دومش اینه که انسان به چیزی قسم میخورد نسبت به زمان ماضی، فکر میکند که اون اتفاق افتاده، بر افتادن اون اتفاق قسم میخورد در حالی که خبر نداره اتفاق نیفتاده. مثلا به انسان گفتن که، به کسی گفتن که زید آمده، او میگه والله ان زیدا لقادم، زید آمده، در حالی که نه آمده، بهش غلط گفتن، غلط دیده، اشتباه دیده، اشتباه فهمیده. خب اینجا این قصد دروغ نداشته، این غلط حساب میکرده، فکر میکرده، پس این قسم هم لغو است از دیدگاه امام ابو حنیفه. اما قسم منعقده که ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، قسم منعقده که بعداً کفاره بر همین قسم منعقده هست، اینه که کسی قسم میخورد که من فلان کار را انجام میدهم،
بعدا انجام ندهد یا انجام نمیدهم بعدا انجام بده. خب این قسم را شکسته، لذا این انسان باید کفاره بده. الله می فرماید لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، خداوند شما را مؤاخذه نمی کند با لغوی که در قسم هایتان باشد، ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، شما را مؤاخذه می کند به آنچه که ایمان شما، قسم های شما عقد بسته، یعنی واقعات آینده. پس کسی که قسم خورد و شکست چیکار بکند؟ فکفارته اطعام 10 مساکین. ببینید اینجا 3 تا کفاره خدا گفته، ولی مثل کفاره های دیگه ترتیب نیست. مثلا در کفاره زهار میخوانید فتحریر رقبه، غلام آزاد کنند. فمن لم یستطع هست اونجا، هر کسی نتوانست 60 روز روزه بگیرد. اینجا نه، اینجا اختیار دارد، از این 3 تا هر کدوم را میخواهد اختیار بکند. الله میفرماید فکفارته اطعام 10 مساکین، کفاره او خوراندن و طعام دادن 10 مسکین هست. چند تا مسکین؟ 10 مسکین. من اوسط ما تطعمون اهلیکم، از خوراک متوسطی که شما به اهل و عیالتان میدید. متوسط چی میخوری؟ مثلا گوشت هست، خوراک در این سطح، چلو گوشت، یا مرغ هست، یا بادمجان هست. هر چی که خوراک متوسط یک انسان هست، اون انسانی که قسم خورده اون را به 10 مسکین بده. شام و نهار. چی؟ شام و نهار. 10 تا طلبه را دعوت کن، امروز ظهرم دعوت کن، شبم دعوت کن، اون وقت این شد کفاره قسمت. بله، فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون، از طعام متوسطی که شما میخورانید اهلیکم، اهل و عیالتان را. خب اگر بعضی ها به جای 10 تا طعام مسکین 10 تا فدیه میدهند، فدیه فطر، اینم درسته، ولی این چیز شخصی که روی این فکر میکنم زیاد به دل نمیخورد. 10 تا فدیه که انسان بده، چون فدیه‌ای که تعیین کردن امروز نیم صاع گندم، چون که فدیه فطر چند صورت داره. از گندم اگر انسان بده نیم صاع، یعنی 2.5 کیلو، 2 کیلو 250 گرم، که الان محاسبه کردن حول و حوش 2000 تومان، 2500 تومان تا 3000 تومان. 10 مسکین را اگر از گندم بده به هر یکی 3000 تومان باید بده. اگر از جو حساب کنند 1 صاع کامل هست. از جو حساب کنند چیه؟ 1 صاع کامل. صاع کامل جو یعنی 4.5 کیلو. شما حساب کنید حداقل 5000 تومان میشه. اگر از خرما حساب کنند هم 1 صاع. اگر از خرما حساب کنند هم 1 صاع. 1 صاع خرما هم 4.5 کیلو میشه. هر کیلوش حداقل 4-5 هزار تومان میشه 20-25 هزار تومان. الان از گندم اگر حساب بکنی میشه 2-3 هزار تومان بر اساس محاسبه که در این منطقه است. از خرما حساب بکنی به هر مسکینی چقدر باید بدی؟ 25 هزار تومان. 10 مسکین میشه 250 تومان. لذا این یک نوع نابرابری هست. بعضی ها الان عموما فدیه حساب میکنن. شام و نهار را اگر حساب بکنی، شام و نهار که انسان برای خودش تهیه میکند، حداقل 1 نفر شام و نهارش چقدر میشه؟ حداقلش 3-4 تومان میشه. تنها نهار 3-4 تومان، شامش تا 5 تومان. لذا شام و نهار 1 نفر میشه 10 تومان.
اما اون را اگر حساب بکنه یک نفر باید 10 تومن بده، ولی از گندم حساب بکنه 2 تومن میده. لذا یک چیز احتیاطاً، این نظر شخصی بنده است. حتی دیشب کسی سوال کرد، یک مبلغ بالاتر از اون چی که امروز به عنوان فدیه گفتن، بنده گفتم احتیاطاً شما بدید. لذا به هر مسکین در این زمان حداقل 10 تومن داده بشه که این 10 تومن اگر شام و نهار حساب بکنیم هم برایش یک شام و نهار متوسط میشه، و اگر این 10 تومن چی حساب بکنیم، اگر فدیه حساب بکنیم هم یک فدیه بالاتری حداقل میشه، در حد جو میشه. بنابراین کفارهش 10 تا مسکین را خوراک هست، اما خوراک متوسط، کسی که همیشه ماشاءالله خوراکش بالا هست، کباب هست، اون دیگه نباید 5 تومن 10 تومن بده، به هر مسکین 50 تومن باید بده حداقل، خوراک در خور شأن خودش. او کسوتهم، یا 10 مسکین را لباس بده. خب چون تو در طعام اختلاف شدید از طعام بالا و پایین داریم، پیشنهاد میشه که لباس برای 10 تا مسکین بخره، بهتر است. او تحریر رقبه، یا اینکه گردنی را آزاد بکنه. گردنی را چی بکنه؟ آزاد. اگر لباس بخره، یک لباس متوسط برای یک نفر چقدر میشه؟ حداقل همون 40-50 تومن میشه. لذا باید همه این تناسب ها را انسان در نظر بگیره. قسم شکسته، نام خدا را دیگه داره چی میکنه؟ حد که حرمت الان تعبیر نکنیم، چون بعضی قسم ها هستن خداوند میفرماید خودتون باید اونها را بشکنی. وقتی که انسان یک معروفی قسم میخورد که انجام نمیدم، یا منکری قسم میخورد انجام میده، خدا میفرماید که نه، اینجا قسم باید بشکنه و انسان کفاره بده. خب او تحریر رقبه، یا غلامی را، برده‌ای را آزاد کند. ببین این ستاره با کلمه او آمده، او للتخییر، برای اختیار است، اختیار داریم. اما بغیر از این ستا، فمن لم یجد، هر کسی نیافت، فصیام 3 ایام، اون روزه 3 روز را بگیرد. نه اینکه عرض کنم از همون ابتدا. امروز هستند کسانی که الله بهشون مال و سرمایه داده روزه میگیرند، روزه از اونها درست نمیشه. روزه کسی که خدا بهش سرمایه داده، اون بخواد برای کفاره قسم روزه بگیرد، کفایت نمی کند، جواب نمیده. این روزه، این کفاره حساب نمیشه. این بره پول خرج کنه، مال بده. روزه برای فقیری هست، برای مسکینی هست که ندارد. اونی که دارد میتونه 10 مسکین را طعام بده، 10 مسکین را لباس بده. هیچ وقت روزه کفایتش نمی کند. این نکته را داشته باشید. عموم مردم میاند، میبینه ماشاءالله وضعشون خوبه، مغازه داره، تجارت داره، حقوق بالا داره، میگه این روزه ها را چطور بگیریم؟ چرا روزه میگیری؟ برای شما روزه تعیین نشده، برای شما قربانی مالی هست، جریمه مالی هست. جریمه روزه برای کسی هست که مال داشته نباشه. قرآن ببین میگه فمن لم یجد، این صورت 4 غیر اختیاری است، در اون 3 اختیاری بود. فمن لم یجد فصیام 3 ایام، پس روزه 3 روز هست. ذالک کفارت ایمانکم اذا حلفتم، الله می فرماید این کفاره ایمان شماست، کفاره قسم شماست هرگاه قسم خوردید. اما واحفظوا ایمانکم، قسم هایتون را حفاظت کنید. حفاظت کنید یعنی چه؟ 2 معنا دارد. یکی این که بر قسم ها ثابت بمانید، نشکنید دیگه. البته وقتی که چیز معروف منکری نیست، یک چیز عادی هست، قسم خوردی که فلان کار را نمی کنی، دیگه نکن تا که نام خدا را نادیده نگیری. بعضی گفتن که واحفظوا ایمانکم معنی دومش اینه که قسمتون را حفاظت کنی، یعنی از همون اول قسم نخور، اصلا نام خدا را به زبان نیاور،
هر جا والله چنان میکنم والله چنان نمیکنم، نه. لذا فرمود که فبروا فیها ولا تحنسوا، در قسم ها بار باشید و حانس نشوید. اذا لم یکن الحنس خیرا، وقتی که قسم شکستن خیر نبود اونجا نشکنید. ولا تحلفوا اصلا، یا اینکه او ولا تحلفوا، یا اینکه اصلا از همون ابتدا قسم نخورید. این هست واحفظوا ایمانکم. شیخ رحمه الله مولانا حسین علی همین رو ترجیح میده که میگه واحفظوا ایمانکم، معناش اینه که خدا به انسان میگه از همون اول قسم نخور. كذلك يبين الله لكم آیاته، الله تعالی آیات را این چنین بیان میکنه برای شما، لعلكم تشکرون، شاید که شما شکرگزار باشید. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين.